بی شکر شیرینی دارد، خود به خود رنگینی دارد، طعم خوشچون فرنی دارد، سال دیگر یا نصیب. سمنک سبز و شیرین است، میوه روی زمین است، همه سال این چنین است، سال دیگر یا نصیب. واه واه نام خدا، گندم ما را ببینین چه خوب ریشه کرده. بسیار خوش آمدین به یکی از برنامه های نوبهاری ما. اولین ویدیوی ما در سال نو به تمام عزیزای خود مبارک میگم. انشالله که سال آینده با رحم و کرم الهی یک سال پربرکت با اتفاق و اتحاد و محبت و کامیابی های زیاد برای تمام عزیزای ما باشه. سمنک پزی خود شروع میکنیم. سمنک ما بسیار خوبش رسیده و رسیدن از ایره در ویدیو قبلی براتون گفته بودیم که سمنک چه قسم میرسه. نگفتن نمونه که ما بار اول سمنک پخته میکنم. ما در زندگیم هیچ وقت نه پخته کردیم نه دیدیم. ایره با راهنمایی دوستا و عزیزای ما ایره پخته میکنم امروز. انشالله که خوبش بیاد. خوب گفته میشه که سمنک باید سر سبزهای اضافیش که هست ای باید قیچی شوه و تن و ریشیش که میمونه او را باز از ماشین میکشیم و بعد از او در شیریش سمنک خود پخته میکنیم. قدری قیچی کردن سبزی ازی ساتیسفاینگ است. بسیار آدم احساس خوبش میکنه. نمیفهم خودتون که یک بار بکنین باز میفهمین که چه قسم یک احساس است. خب وقتی که تمام سبزی از زیر قیچی کردیم بعد از ویره میگیریم و میده کردن شروع میکنیم. میره خود ریزه میده میکنیم که بازی از ماشین میکشیم. به خاطر از اینکه از ماشین کشیدن بر ما آسان شود ایره میگیریم توته ریزه میکنیم. تنها به خاطر از این خاص به خاطر از این من رفتم ماشین گوشت خریدم. البته ماشین گوشت ساده. خب وقتی تمامش میده شد پاک صفا جای پاک میکنیم و ماشین گوشت بند میکنیم. بسم الله میکنیم به خاطر کشیدنش. بسیار سخت است. اصلا نمبرایه قدر سخت است. ماشین همی دستیشو دور دادن هیچ دو نمیخوره و ماشین ما شور هم میخوره. ایره مجبور یک جای دیگه بگیریم نصب کنیم. خوب عزیزا این ایره در چوکی بند کردیم. اگرچه عالم خیلی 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 سخت است کشیدنش مجبور که میکسر بانیم از میکسر بکشیم. فکر میکنم سخت‌ترین بخش سمنک پزی شیره کشیدن ازی است. بالاخره بعد از یک عالم زحمت ایره شیریش کشیدیم. چیزی در میکسر برقی چیزا هم در میکسر ساده. خوب دی او مندازیم و بعد از او ایره صاف میکنیم. صاف که کردیم فقط ما شیریش کار داریم نظر به هدایت که ما را گفتن و تمام تفالیش از پیشش جدا میکنیم و یک دو او دگام او را اوکش میکنیم. باز هم میگیریم ایره صاف میکنیم. بین قسم تفالیش میگیریم جدا میکنیم. یک کم آب دگام بالایش علاوه کرده آرد خود علاوه میکنیم. خب ما 1.5 کیلو گندم تر کرده بودیم. انال در 1.5 کیلو گندم گفته میشه که 2 آرد باید اضافه شود. دیگه هم تقریبا همانقدر آرد اضافه میکنیم. کم کم آرد علاوه کرده و میکس میکنیم تا وقتی که غلظتش برابر رقیق‌تر نسبت به عسل جور شود نظر به هدایت که ما را دادن. پس ایره میگیریم میکس میکنیم. شور دادن از این قدر مزه‌دار است. من بسیار انجوی کردم وقتی می شور دادن و میکس کردن. تقریبا 12-13 کیلو آرد اضافه کردیم و غلظتش این قدر شده. به نظرم که بس از فکر میکنم دیگه مم خورد است ولی از اینکه دیگه کلان نداریم. خب ایره سر گاز میمونیم. گفته میشه که تا جوش آمدن سمنک باید خوب صحیح شور داده شود. فقط همی اولش بسیار مهم است که باید بیخ نگیره. بعد از ایش باز آسان است. بعد از تقریبا 45 دقیقه و 1 ساعت سمنک ما در جوش آمده و جالبش این است که در اول سمنک ما بسیار غلیظ بود. حال بسیار اوگین شده و شور دادنش هم خیلی آسان. این هم بعد از تقریبا 2 ساعت
سمنک ما بیخی سر جوش اومده. حال دیگه تقریبا 2 دقیقه بعد 3 دقیقه بعد یک شور میتم خلاص. از امیال سمنک ما رنگش مقبول شده. خدا کی پسند چقدر رنگ از این مقبول برایه. میگن سمنک در جوش ما کپچه زنیم، دیگران در خواب ما دفچه زنیم. اینا تقریبا 10 بجه شب ایره مونده بودیم، فعلا هم 2 بجه شب. سمنک ما بسیار رنگ مقبول کشیده. انشالله که در طعمش هم اونماتو خوبش باشه. خب ایده یک کمک دیگه میمونیم. به نظر من آلا موگینک است، یک کم غلیظ شد. باز بعد از او میمونیم به دم. سمنک ما بالاخره آماده است. اینقدر پروق کرد داخل کل جای آلوده کرد. سرش بند میکنیم میمونیم بردم. فردا بخیر ما پشاور رفتنی هستم، به خاطر که یک چند آردر دارم دیگه. متباقیشم مادر و همشیرین براتون ویدیو میگیره. سلام دوستای عزیز، سمنک ما آماده است. بسیار رنگ خوبیش، طعم شیرین داره. حق دوستا را جدا کردیم، باقیش هم در ظرف میکشیم. نظر به که بار اول ما بود بسیار خوش گذشت، بسیار لذت بردیم و همچنان بسیار خوبش اومده. دیگه شما در مورد زی چی نظریه دارین؟ حتمی در کامنت سکشن بر ما میگین. خدا کنه ویدیو امروزی خوشتان آمده باشه. لایک و سابسکرایب از یادتان نروه. متوجه خودتان می باشین. خدا نگهدار.